گرم آردو الک میکنیم با این اندازه میگیرم. یه چیزی توش بود ببینم چی بود. تو آردم چیه؟ اینطوریه که 150 گرم هم شکر اضافه میکنیم، ولی چون که شکرش اصلا شیرین نیست سر خود بیشتر اضافه میکنیم، مثلا 200 و چند گرم شکر اضافه میکنیم. ببینید شکر اینطوری به هم چسبیده، شکرم الک کنید، همه چیز رو الک کنید. بیکینگ یعنی جوش شیرین اضافه میکنیم. اینا رو جدا اضافه میکنیم چون که قراره با مایع مخلوط شه و 2 قاشق چای خوری به جوش شیرین، نه اون یکی بیکینگ پودر اضافه میکنیم. بیکینگ پودر رو جوش شیرین بود، یه ذره هم اینجوری نمک اضافه میکنیم. بس اینا رو هم میزنیم. بعداً حالا مواد مایع رو اندازه میگیریم. این جایگزین ایگه برای وگان ها. یه قاشق ریخت یه کمی هم یه قاشق غذاخوری یا 2 قاشق چای خوری ازش اضافه میکنیم. این خیلی خوبه. 2 قاشق غذاخوری سرکه. من سرکه‌ای رو اضافه میکنم که طعم میوه داره، طعم شاهدود. شما توی سرکه ساده اضافه کنید و باید از این وانیل اضافه کنید. البته این وانیل هم الکی، فقط اینجور الکی هم دیگه. ببینید وانیل مایع. حالا این هم همینطوری انقدر هر چقدر دلمون بخواد اضافه میکنیم. بعداً باید روغن اضافه کنیم. میتونیم روغن، من الان فقط روغن زیتون دارم، بهتره مثلا یه روغن دیگه اضافه کنیم، ولی ایتالیایی‌ها روغن زیتونم اضافه میکنن. باید 75 گرم روغن اضافه کنیم. 75.
و آخر 250 میلی لیتر بهش شیر اضافه میکنیم. 250 میلی لیتر شیر. مایع رو باید با هم مخلوط کنیم به خاطر اینکه وقتی که سرکه رو اضافه میکنیم و جایگزین اگ رو، اینا یه حالت مثل مخمر میشه، یه کمی میجوشه و یه کمی باید رهاش کنیم. این قشنگ هم بزنیم، بهتره که با اینا هم بزنیم. بعدش اگر میخواید میوه خشک یا چیزی اضافه کنید، اونا رو هم توی مواد خشک اضافه کنید و بعد مواد مایع رو اضافه کنید بهش. خب این سیبای خشک دارچینی رو خوردش کردم. سیب تازه اضافه نمی کنم به خاطر اینکه سیب تازه مرطوبه و کیک باعث میشه نپزه. خب اینا رو قشنگ توی مواد خشک هم میزنیم. این سیبا خودشون دارچین دارن از اول. اینا خیلی کج و کلن ولی میخوام ازشون استفاده کنم. اینم آخر کیکه. حالا دیگه اضافه میکنیم. الان این دیگه آخرشه. فر باید از قبل گرم بشه رو درجه 175 به مدت 1 ربع تا 20 دقیقه، ولی باز خودتون نگاه کنید. خب این قشنگ پزیده. حالا بعدم داخلش رو میتونم بهتون نشون بدم. اما اینا کیکای وگان منه. ببینید چقدر قشنگه. بای بای.